محبوبیت تتسو ناکامورا از کجا می آید؟ و چرا می خواست مانع انتقال آب دریای کنر به پاکستان شود؟ این پزشک ژاپنی چه کارهایی را در ولایت ننگرهار محل فعالیتش انجام داده است؟ و چه تأثیری روی زندگی مهاجرین افغانستان در پاکستان داشته است؟ تتسو ناکامورا، رئیس مؤسسه PMC، در 15 سپتامبر 1947 در شهر فوکو اوکای ژاپن به دنیا آمد و در سال 1973 از دانشگاه کیوشیو از رشته پزشکی فارغ التحصیل شد و بعد از آن به عنوان پزشک در ژاپن مشغول فعالیت شد. در سال 1982 یکی از بیمارستان‌های پاکستان از انجمن پزشکان مسیحی ژاپن درخواست کمک می‌کنند و آنها دکتر را به این کشور اعزام کنند. به همین دلیل آقای ناکامورا به پاکستان اعزام می شود و در بخش درمان بیماران جزامی در بیمارستان شهر پشاور مشغول به کار می گردد. این شهر به دلیل نزدیکی به مرز افغانستان شهر مهاجرپذیر محسوب می شود و آقای ناکامورا به درمان بیماران پاکستانی و مهاجران افغان می پردازد و این اولین برخورد آقای ناکامورا با جامعه افغانی و درک مشکلات آنها بوده است. آقای ناکامورا در سال 1989 فعالیت‌های خود را در افغانستان آغاز می کند و با تلاش‌های وی اولین کلینیک در دره پیچ کنر در سال 1992 تأسیس می گردد و یک سال بعد به دنبال شیوع بیماری ملاریا و همه‌گیر شدن آن در اطراف دره نورستان و ولایت ننگرهار افغانستان وی به فراخوان عمومی برای جمع‌آوری کمک‌های مردمی برای مبارزه با درمان این بیماران در ژاپن می رود که موفق می شود $200,000 آمریکایی کمک جمع‌آوری کند و آن را در راستای خرید دارو و درمان بیماران مصرف نماید. تخمین زده می شود حدود 20,000 نفر از این کمک‌ها بهره‌مند شدند و توانستند از این بیماری جان سالم به در ببرند. در سال 1994 کلینیک دیگری را به نام ووما در ولایت نورستان تأسیس کرد. تتسو ناکامورا بخش بزرگ از زندگیش را وقف بهبود زندگی افغانها به ویژه باشندگان ولایت شرقی افغانستان و همچنان باشندگان ولایت شرقی ننگرهار کرد. او 11 سربند و آبرو را برای مهار آبهای کنر ساخت تا این آب برای سرسبزی و کشاورزی بخش‌های بزرگ زمین‌ها در ننگرهار استفاده شوند. مهندسان نهاد PMC میگویند که ناکامورا در حفر 1500 چاه عمیق و فراهمسازی آب نوشیدنی برای 6500 تن در ننگرهار نقش بسزایی داشته است. ایجاد 2 مسجد و 2 شفاخانه از کارهای دیگر او در شرق افغانستان گفته می شود. ناکامورا با تازگی کار ساخت کانال دوم مروارید را با هزینه $15 میلیون در ولسوالی خیوه ننگرهار آغاز کرده بود، اما پیش از گشایش این پروژه به قتل رسید. ناکامورا با نام کاکا مراد در میان باشندگان ولایت ننگرهار مشهور بود.
با پاس کارهای انسان دوستانش شهروندی افتخاری افغانستان را از سوی رئیس جمهوری پیشین افغانستان محمد اشرف غنی دریافت کرد. باشندگان ولایت ننگرهار گفته های ناکامورا را به یاد دارند. او گفته بود افغانستان را همچو زادگاهش دوست می داشت و بارها با آنها گفته بود که خارجی ها روزی از افغانستان می روند و این وطن برای شما است. باید زحمت بکشید و این وطن را بسازید. امین شاه باشنده ننگرهار می گوید او برای مهار آبی که به پاکستان نرود کار کرد تا افغانستان آباد شود. ناکامورا با تازگی با روی دست گرفتن پروژه دوم مروارید در ولسوالی خیوه که بیش از 15 میلیون دلار هزینه می گرفت می خواست از سرازیر شدن بیشتر آب دریایی کنر و پاکستان جلوگیری کند و با این آب زمین های ننگرهار را آبیاری کند، اما به هدفش نرسید. ناکامورا بر زندگی نزدیک به 1.5 میلیون نفر تأثیر گذاشته است. افرادی که بیشتر آنها به دلیل فشار دولت پاکستان مجبور به بازگشت به افغانستان شده بودند و دولت افغانستان برای تقدیر از خدمات وی در زمان حیات وی عالی‌ترین رتبه، نشان دولتی و تابعیت افتخاری افغانستان را به وی اهدا کرد. مرگ وی باعث انتقادهای بسیاری در داخل و خارج افغانستان شد. نخست وزیر ژاپن کشته شدن آقای ناکامورا را به شدت نیکوهش کرد و رئیس جمهوری پیشین افغانستان بعد از دیدار با خانواده آقای ناکامورا از این مسئله ابراز تأسف کرد و قرار شد پروژه های وی را برای یاد بود از این شخصیت انسان دوست به نام خودش نامگذاری شود. وی در زمان حیات خودش در سال 2003 برنده جایزه رامون مگسیسه شد که به نام نوبل آسیا نیز یاد می شود. در مورد فعالیت های آقای ناکامورا فیلم مستند توسط تلویزیونی دولتی ژاپن ساخته شد و همچنان کتاب خاطرات وی به نام گزارش از کلینیک افغانستان در سال 1993 منتشر شد که البته به فارسی تا هنوز ترجمه نشده است این کتاب.